بیاین که بریم طرف برق. بخیر. که برق چیگه پاس. شما جان تو زنگ بزنم گزارشگر ما رو در مزار شریف که قصه تفنگدار و دز و پلیس و قماندان و نمیاره کلچه کنم. نه مسئله دینه رو استحال میگن اون نفر تسلیم نکرد. نکرد. نه. نمیتانه. هم یک قل اردو رو هم رایی کنه نمیتانه. اگر تانسته مردکه اگر صوف نسد نبرامد وقت برامده باشه خو گفتم بتن صوف چرا خم میزدن صوف زمین غار میکنن یک وقت ببینی که از او سر مبرین اونه یک فیلم آورده بودی نه یک سریال که بود مافیا. یک چیز او روز خواندم در اینترنت یک کس صوف زده بود 5 سال صاحب صوف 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 فرار از زندان یادته نیره گوش کن صوف بود صوف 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 غار شد که مبرای در قاطع خانه گارده صوف طرف گرفتنش پس صوف قندار 5 سال زحمت کشیده بود صوف قندار ما بس قندار او خود از زیر سعین از زیر سرک کنده بود از زیر سرک نه از سرخم برام زیره را کم میکنی یا بده اونیش بخلم بیاین گوش کنیم که روی خط تلفن است مشکل چی دارن سلام علیکم آرمان فهم تو بخیر بله سلام علیکم علیکم السلام بفرمایین بله سب بله صبحتان بخیر خوب هستین برادر تشکر زنده باشین مهربانی ما از مزار شریف هستیم برادر بخیر یک مشکلات میبینی به نام اختر محمد لچک یعنی بسر ها را بند کرده این مردم از کار و بار مانده این میدم افتون یک کسی مزدین پولیس بند کرده یا او بند کرده و حالا راه یعنی آدم به حساب دیگه ماسره کردن میره دور خانه شه راه بند است مردم ایجا رفت آمد کردن نمیتونه دکتر روزانه بند میشه خانه ایجا کجاست؟ خانه ایجا مابین شهر است؟ خانه ایجا دیگه به حساب مابین شهر هم گفته نمیشه چوک برکت میگه این منطقه است دیگه نزدیک خانه خود والی سر سابقه است دیگه یعنی میره والا ما خواهد چی که کردیم دیگه برای مردم ها خود رسم دیم همی شکایت ها هیچ کسی نیست که همی شکایت ها ببینه ما دیروز دیگه نمیره بفتم برای شما بگویم که همی دیروز شنیدین که قماندان سب امنیت چی گفت والا این آدم چک از خود کلگی مردم میفهمه که بسر ها را اینمی میگیره مردم بلج میکنه در روی سرک خانه ها را دیزی کده متسکل سوارا دارن که نه تلفون های مردم ها میفره خلاص همی کلی فسق و فساد از دست اینمی آدم نهده ما تا لحظات بعد گزارشگر خدا روی خط تلفن میاریم که قصه از چی قرار است بعد از او باز به قماندان صاحب زنگ میزنیم که کارهای پلیس کجا رسیده آیا پلیس حکم محاکمه را داره که سرخانه ازی عملیات کنه که راه آواز شوه مردم از جنجال خلاص شوه حال پرسان میکنیم سیما جان رفته که دوزان به چنگال قانون سپرده شوه اسپری نزده باشه ماسکرهای داری پیش خانه را اسپری چرا خمیست؟ بیوش میکنم یا گور میکنم بیوش سعید چی شده نه باندبازی ها وقتی که فلانی بدماش وزارت درست نداشته باشی وقتی که پلیس مردم ها بترسانه که اشکوی طرف نری که ولا یا بسیار خطرناک هستن وقتی که گپا باشه مردم خود دیگه چی کنن کیر روان کنن کیر روان پیده که مردم منطقه به حساب مارو بخیزن دیگه را ندارن دیگه مردم منطقه بیچارم غریب مردم هستن غریب مردم کلگی پشت یک لقمه نان سرگردان هی خدا خوارتان کنه بله بله سلام علیکم دانشی هاته خوب هستی ساعت من بخیر بخیر بافیاد روزت بخیر بخیر مسجد ستونی خوب خاندن احمد ظاهر نشد تو خب بچه شمه نمی سیما را میگم که باد از چی یک خوب یک آهنگ برد بانه قربانت تشکر روزت باش خدا بخیر باشی این آقا نگو یک طرف دارای ما هم هست ات فرمایش های به جای میگیرید نه چاپ که سر اختر خواهده او دچور و چپاول ما در آهنگ استگیر منیر مشاور ارشد وزارت معارف آقای منیر سلام تو بخیر سلام آقای سنجر ساعت شما جان شما جور صبح شما خوش جمله شاگردای قدیمی تان هستم میشناسم آقای سنجر اگون برنامه ریزی که میکردی یادم هست آقای سنجر اونمو گوشش دار چاپ کل که تان مانده ما حالا صاحب قصه ازمونه میکنم زنده باشه مشکل همی مسئله فیس مکاتب است بله که در رخصتی هم مکاتب خصوصی فیس گرفتن و مردم شکایت کردن گفتن اینا در رخصتی خود کس درس هم نخوانده ترانسپورت هم نداشتن و از اینا فیس میگه بله آیا کدام لایحه وجود داره؟ در رابطه به سوال شما و پرسش های هموطنان عزیز ما از طریق برنامه شما اظهار داشتن من خدمت شما قبلا هم بعض رسانده بودم دیروز هم
بعد باز خانم صفا برای من این موضوع را گفت که هنوز هم بعض مؤسسات فیس تقاضا دارن ترانسپورتیشن و حتی بعض مکاتب که از او جمله حامر بابا را گفتن که حتی سه پارچه نمیده به شاگردان که تبدیل شوند. دیروز ما مجددا رسما این موضوع را پیگیری کردیم و ضمناً که پیگیری کردیم بعد از ظهر ما شخصا رئیس به دفتر رئیس مؤسسات خصوصی با رئیس اتحادیه مکاتب خصوصی و دو تا نمایندهش نشست داشتیم پیرامون موضوع مجانبه بحث کردیم. دو موضوع را کاملا منتفی ساختیم که یکی موضوع ترانسپورتیشن به این صورت گرفته نمیتونه و یکی هیچ مکتب مؤسسه خصوصی حق از این نداره که سه پارچه شاگرده که بنا بر معاذیر نقل مکان میتونن و از اجرایش خودداری کنن. موضوع سیسه که از شاگردها در ایام تعطیل مانده ما در شوکات مقررات مؤسسات خصوصی او را پیگیری میکنیم. اونا دلایل داشتن امروز یا فردا نشست کرده در پرتو از این مقرره ما پرداخت فیس پیگیری کرده و بعداً به خدمت هم بطانا روز شم بیراز انشالله همراه شما صحبت خواد کرده انشالله یک موضوع ماده سهم بند 8 قانون کار مطرح و یک ماده سهم بند 18 مقرره در پرتو از امروز ما از بود حقوقی و قانونی موضوع را بحث میکنیم و نتیجه را به اطلاع هموطنان عزیز میرسانیم. بسیار زیاد تشکر. زنده باشین. خواهش میکنم آقای سنده. روز شما خوش. دستگیر منیر مشاور ارشد وزارت معارف فیس مکاتب خصوصی بود مسئلهش و فیس ترانسپورت نتین اگر چیز مشکل بود با سیما جان زنگ بزنین که باز امرای وزارت معارف به تماس شد ما امرای مکاتب خصوصی هم به تماس میشیم اما مکتب که از پیشتان فیس میخواید لطفا هم شماره تلفن چه پیدا کنین از مدیر مکتب به ما یک روان کنین که ما امرایشان به تماس شویم اون چی هست؟ نام مکتب مهم است ما خواهد لیسی نادری هم و خودت فارغ شدیم همی چاپ گوشتک دیدم فهمیدم که دست منیر صاحب است منیر صاحب که بود معاون مکتب ما بود باز من خوب شاخ و بچه بودم هیچ از مکتب من نگرفتم اول نمره هم بودم درس خودم تو از زک بودین حال بالا گشتی ما خب مکتب دانشیار صاحب در جنگ ها خواندیم شما در وقتش خواندین در بام مکتب راکت میخورد در سرک راکت میخورد ما درس میخواندیم خوب شد که امروزا رفت بخیر بیاین گوش کنیم که کی رو خط تلفن است سلام علیکم صبح شما بخیر سلام علیکم علیکم سلام بفرمایید شما مطلب نظر شما تماشایم مهربانی نعمت جان برادر عزیز در تمام ولایت های افغانستان برق ارزان در مزار شریف قیمت اگر از مزار شریف به تمام ولایت ها رفت به چی فرست ما نمیفهمیم از مزار خونه رفته از ازبکستان و ترکمنستان از این طرف ها رفته از مزار رفته کابل رفته نمیتو تیر شدنی خاطر از او در اینجا در خانه ششونیم رو پس از دوکانه 20 رو پس این رو گفت زدیم روز اگر فکرتان باشه گفتن شرکت برشنا گفتن که این مسئله از چیز از امو جایداد قیمت بر ما تمام میشه از او خاطر منتظر هستن که ازبکستان امون نرخ خدا کمتر بسازن عبدالقادر آقای عبدالقادر قماندان امنی بگرامی با ما روی خط تلفن هستن جناب قماندان صاحب سلام علیکم صبح شما بخیر سلام علیکم صاحب صبح شما بخیر خوب هستید تو خوب از بخیر هستین بخیر باشین دمی صاحب بگرامی یک شکایت کردن شنونده ما پیشتر که گفتن نفرای جنایی هم رفته بودن که کدام کس دستگیر کنن باز کدام کس به نام عنایت نام کشته شده و گفتن نیره ولگردای بگرامی کشتن پلیس هم میشناسشون که کی است وقتی که کارمندای جنایی میره که دیگه نفره به اصطلاح نفر خود زیادتر بسازن چون ولگردا زیادتر بودن این نفرها میرن پشت خانه زمی کسایی که به شما راپورت داده بوده یا نداده بوده اونم رو به قتل میرسونن کجا رسیده این پرونده جناب قماندان صاحب ی بین خود همسایا بودن در بین خود همسایا کلام چیز لفظی از یا میشه باز سر چیز لفظی از یا جنگ از یا میخیزه باز در جنگ همین جانب مقابل همسایا از یا باز به مرمی میزنه به تفنگچه یه بچه که زخمی میسازه در میاد ما خبر میشه به ما دار سیداجه ما ساده اقدام کردیم داخل سایه شدیم من خودم بولای سر زخمی در شفاخانه بولای سر ترخیل رفتم دیم که بچه که در مجا به شهادت میشیده سایه کبر ساختیم داخل سر شدیم در حیطه تیم برسیل از کماندانی همه کابل خواستیم آمدن سلام و سایبار خواستیم خانه رو تلاشی کردیم مجرم فرار کرده بود نتونستیم بگیریم شب چون خریجات و قلوهای کنی مردم میگن که پلیس زمینه را برای فرار از این آدم مساعد ساخت حتی برای فرار پدر زمینه را مساعد ساخت و گفت که زور ما نمیرسه که تزیاد چی نکنه
نه گپ مکملش تو باز زور ما میرسه انشالله همو کلان کردم زورگوی هم کلانایش ما گرفتیم به پجی قانون دادیم یایش هم انشالله میگیریم دین تقریب ما هست که از آرام خیلی میزیدارین فرصت به نزیکا انشالله میگیریم میشه به پجی قانون میتیم میشه. تشکر، زنده و سلامت باشین. خیلی زیاد تشکر. تشکر. قماندان صاحب بخیر باشین. تشکر از شما. سلام. قماندان امنی بگرامی آقای عبدالقادر که وعده دادن این مجرمه به زودترین فرصت میگیرن. وعده دیگه ایشان می بود که گفت زورآورایشون را گرفتیم این را خودیخ میگیریم. 0777-981-981-0799-222-229 شماره تلفن ماست. 456-66-15 خوب است.